توی زندگیم یه روزی بود که همه به هم میگفتن تو نمیتونی، ولش کن، بی خیالش شو. اما من اون روز تو دلم گفتم نه، این فقط یه شروعه. قصه من تازه داره شروع میشه. سلام به همه. من امید هستم. این داستان مال وقتی بود که 30 سالم بود و زندگیم داشت از هم میپاشید. اون روزایی که فکر می کردم دنیا داره رو سرم خراب میشه. من توی شرکت نرم افزاری کار می کردم. یه تیم کوچیک و صمیمی ولی پر از انرژی. چند سال بود که روی یه پروژه مهم کار می کردم و کلی تلاش کردم. اما یه اشتباه کوچیک، اونم از سر خستگی، باعث شد همه چی خراب بشه. یکی از روزا که وارد دفتر شدم، یه اتاق کوچیک با چند تا میز چیده شده کنار هم. صدای کیبورد و کلی انرژی تو هوا بود. اما اون روز سکوت سنگینی حاکم بود. آقای حسینی که همیشه مردی آروم و جدی بود، این بار نگاهش پر از ناراحتی و ناامیدی بود. به هم گفت امید، دیگه نمیتونیم به کارت ادامه بدیم. شرکت پولش رو نداره. من مونده بودم و یه دنیا سوال که چطوری اینطوری شد. انگار یه پتک خورد تو سرم. خیلی سخت بود. رفیقام به هم زل زده بودند. هیچ کدوم حرفی نزدن. میدونستم همه فکر میکنن قرار شکست بخورم. رضا، دوست صمیمیم، تنها کسی بود که گفت امید نذار یه شکست تموم زندگی تو خراب کنه. وقتی رسیدم خونه صدای دخترم نرگس رو شنیدم. اون فقط 5 سالش بود و با همون خنده های سادهش به هم نشون داد که باید ادامه بدم. اما اجاره خونم عقب افتاده بود و مهسا همسرم بابت این قضیه خیلی نگران بود. شبها نمیتونستم بخوابم. فقط فکر میکردم که چاره چیه. یه شب نشستم کنار پنجره و به شهر تاریک نگاه کردم. با خودم گفتم آیا این پایان راهه؟ نه. بازم با خودم تکرار کردم که من یه داستان دارم که هنوز نوشته نشده. وقتی دستم رو رد کردن، خودم دست خودم رو گرفتم. راستش رو بخوای اون شب که اخراج شدم نخوابیدم. تا خود صبح نشسته بودم کنار پنجره و سیگار پشت سیگار. نه از سر اعتیاد، بلکه از سر بیپناهی. داشتم با خودم کل کل می کردم. می گفتم امید، تو هم شدی یکی مثل بقیه. یه مرد بی پول، بی شغل و با کلی آرزوی خاک خورده. ولی ته دلم یه چیزی داشت قل می زد. یه جرقه، یه صدای ضعیف که می گفت بلند شو، هنوز تموم نشده. صبح با چشمهای پف کرده رفتم سر کوچه. رضا رفیق جونجونیم کنار وانتش وایستاده بود. تا منو دید گفت امید بیا بالا. امروز باید یه چیزی یاد بگیری. گفتم چی؟ گفت کار با وانت. شروع از صفر، بدون غرور. اون روز با رضا رفتیم چند تا بار جابجا کردیم. یه یخچال برای یه پیرزن، یه بسته چوب پرده و یه عالمه حس تحقیر. راستش اولش خجالت می کشیدم. منی که تحقیری نرم افزاری بودم، حالا داشتم مبل جابجا می کردم. ولی بعد یه ساعت اون خجالت جاشو داد به یه حس خوب. حس این که دارم حرکت می کنم. رضا گفت تو فقط یه مسیر نیاز داری، نه یه مقصد. تلاش پشت تلاش. اما هیچ چی درست نمی شد. 1 ماه با وانت کار کردم. خرج خونه تقریباً در می اومد. ولی پسنداز صفر. همسرم مهسا همیشه با لبخند حمایتم می کرد. اما ته نگاش یه چیزی تلخ بود. یه شب که نرگس خوابیده بود مهسا گفت امید، نمیخوای دوباره برگردی سر کار تخصصیت؟ تو برنامه نویسی بلدی. منم میدونستم که نمیتونم
تا آخر عمر باربری کنم. ولی کجا دوباره شروع می کردم؟ کی به هم دوباره اعتماد می کرد؟ رزومم رو فرستادم به 20 تا شرکت. فقط 2 تاشون جواب دادن. یکیشون گفت حقوقی که میخوای نداریم بهت بدیم. اون یکی گفت پوزیشن شما پر شده. اون لحظه برگشتم به خودم و گفتم خب حالا چی؟ باز برگردی سر وانت؟ اما اون صدای درون لعنتی هنوز میگفت ادامه بده. یه چیزی هست. یه روز تو مترو نشسته بودم. خسته، عرق کرده، ناامید. یه آقای حدوداً 60 ساله کنارم نشسته بود. یه دفتر یادداشت دستش بود. دید که دارم رزومم رو روی گوشی بالا و پایین میکنم. گفت دنبال کاری؟ لبخند تلخی زدم و گفتم آره، ولی کار من تو این مملکت نیست. با نگاهی پدرانه گفت من مهندس یوسفیم. یه نصیحت از من پیر قبول کن. بلد بودنت مهم نیست. باور به بلد بودنت مهمه. تو شاید گم شده باشی اما تموم نشدی. اون جمله برام مثل یه مشت تو صورتم بود، ولی یه مشت بیدار کننده. اون شب تا صبح نخوابیدم. نشستم یه پیج اینستاگرام ساختم و نوشتم برنامه نویس سابق، آماده برای پروژه های کوچیک و وجدان کاری بالا. همونطور که گفتم اون شب که مهندس یوسفی بهم گفت بلد بودنت مهم نیست، باور به بلد بودنت مهمه، یه جرقه زد تو ذهنم. دیگه نمیخواستم فقط منتظر یه معجزه باشم. تصمیم گرفتم خودم معجزه خودم رو بسازم. صبح روز بعد روی میز کوچیک خونمون نشستم و شروع کردم به یادگیری تبلیغات آنلاین و بازاریابی. هر روز ساعتها مطالعه می کردم. ویدئو می دیدم. یادداشت می کردم. بعد از 2 هفته بالاخره اولین پروژه برنامه نویسی کوچیکم رو گرفتم. یه فروشگاه اینترنتی محلی می خواست یه سایت ساده داشته باشه. یه حس عجیبی بهم دست داد. انگار همه سختی هام رو داشتم توی یه لحظه فراموش می کردم. مهسا هم که اولش تردید داشت حالا خیلی خوشحال بود. نرگس هم با شور و شوق می گفت بابا تو قهرمانی. اما راه آسون نبود. یه بار مشتری پروژه رو نیمه کاره کنسل کرد و پولی نداد. یه بار اینترنت خونه قطع شد و من چند روز نتونستم کار کنم. یه بارم لپتاپ قدیمیم از کار افتاد و من مجبور شدم با قرض کردن لپتاپ رضا ادامه بدم. ولی هیچ کدوم نتونست منو متوقف کنه. هر شکست یه درس بود. رضا همیشه کنارم بود و هم از نظر فنی هم از نظر روحی. یه روز بهم گفت امید، اگه بخوای موفق بشی باید همه سختی ها رو بغل کنی و بدون ترس بری جلو. مهسا هم هر شب دعا میکرد که موفق بشم. کم کم پروژه ها بیشتر و مشتری ها راضی تر شدن. یه روز که داشتم سفارشم رو تحویل میدادم، صاحب یک کسب و کار دیگه بهم پیشنهاد داد که باهاش کار کنم. اون موقع فهمیدم داستان شکست و سختی داره جای خودش رو به داستان موفقیت میده. بعد از ماه‌ها تلاش و چالش‌های بی‌پایان بالاخره حس کردم که دارم به یه چیز واقعی دست پیدا می‌کنم. شرکت کوچیکی که با چند نفر شروع کرده بودم داشت کم کم بزرگتر می‌شد. یه روز وقتی داشتم با یکی از همکارام تو دفتر حرف می‌زدم به خودم گفتم امید، تو واقعاً از ته ته سختی ها اومدی بیرون. یادم میاد اون روزایی که پول اجاره خونه رو نداشتم. یادم میاد شبهایی که نرگس دخترم با گریه ازم میپرسید بابا چرا پول نیست؟ اما هیچ وقت نذاشتم ناامیدی منو زمین بزنه. الان که دارم اینو میگم
شاید پول و ماشین و خونه بهتر داشته باشم، ولی مهمتر از همه یه آرامش عمیق تو قلبمه. این آرامش به من یاد داد که موفقیت واقعی یعنی این که آدم خودش باشه، به خودش افتخار کنه و هیچ وقت از تلاش دست نکشه. نصیحت آخر امید به تو: اگه یه چیزی از این داستان میخوای یاد بگیری اینه که هیچ وقت نذار حرف مردم، ترس‌ها یا شکست‌ها جلوی مسیرتو بگیره. تو قدرت اینو داری که هر چی میخوای رو بسازی. فقط کافیه باور داشته باشی و دست به کار بشی. یاد بگیر از هر شکست قوی تر باشی و همیشه به جلو حرکت کنی. اگه این داستان امید تونسته کمی بهت انرژی بده، حتما کانال رو سابسکرایب کن تا داستانهای بیشتری مثل این بشنوی. بیایید با هم قصه های واقعی، مردونگی، تلاش و موفقیت رو بسازیم و منتشر کنیم. صبور باش، تلاش کن و همیشه بدون که تو تنها نیستی. امید مردی که از ته سقوط بلند شد و با تلاش و باورش به موفقیت رسید. حالا صداش به گوش تو میرسه و تو میتونی صدای خودت باشی.